نگرانید زنده داشت؟ این اتفاقی که به خاطر شما نیفتاده. کجا دارید میرید؟ میرم مانع زنده داشت زرین بشه. این کارتون حماقته. شما چی فکر میکنید؟ که اون به حرفتون گوش میده؟ باید به حرفم گوش بده. والا همه فکر میکنن که اون به خاطر من از این خونه رفته و داره میره. من مقصر این کارش بازم میشم. شما بیخیال باشید. تو قلبتون هیچ کینه‌ای وجود نداره نه؟ رنا تو حواست به ارسلان باشه. من الان برمیگردم باشه. اومدی بدبخت شدنمو با چشمات ببینی؟ یا اومدی خوشحالی تو ابراز کنی؟ یا اومدی نشون بدی که تو بالاخره به هدفت رسیدی؟ من نیومدم که چیزی رو بهتون نشون بدم زنده داشت. من هدف من اینه که شما رو از این خونه بندازم بیرون. بس کن دیگه تارا. از وقتی تو این خونه اومدی زندگی مشترک من رو به هم ریختی و نابودم کردی. کاری که خودت نتونستی بکنی توسط پسرت انجام دادی. من چه تقصیری داشتم؟ زنده داشت زرین. فرهان هرچی گفته از روی عصبانیت بوده که گفته و اون به خاطر این کارش خیلی شرمنده است. بایدم شرمنده باشه. اون به خاطر یه زن خائن و بی شخصیت زن خودش رو ول کرد. هیچکی روی پسر داداشش اینقدر حساسیت نداره که فرهان حساسیت داره. و با دیدن حساسیت اون من شکم به واقعیت تبدیل شد. واقعیت شما درست مثل حرفاتون کاملا اشتباه زده داشت. خودش شاهده که هنوز توی قلب من فقط آرمان. توی قلبت آرمانو نگه داشتی و کنارت یکی دیگر رو نگه داشتی؟ مگه نه؟ با این کارایی که تو کردی بعد از اون اگه من گذاشتم تو این خونه بمونی اسمم زرین نیست. فراموش نکن. هیچ کی روی پسر داداشش اینقدر حساسیت نداره که فرهان حساسیت داره. شما باید مانعش میشدین. بعد اون اینجا میموند. تارا تو هم خیلی مانعش شدی. مگه اون میتونست اینجا بمونه؟ ببین تارا جان، میدونم که فراموش کردن آرمان چقدر برات سخته و من به هیچ وجه نمیخوام که اونو فراموش کنی، به هیچ وجه. اما ما حداقل میتونیم دوستای خوبی برای هم باشیم، مگه نه؟ دوستایی که بتونیم حرفای دلمونو به هم دیگه بگیم. میتونیم دوست بمونیم تارا؟ بعضی کلمات مثل یه خنجر توی قلب آدم فرو میره. من نمیفهمم که چرا زنده داشت زرین همیشه به من و شخصیت من انگشت انتقاد بلند میکنه. گاهی شما همچین رفتاری رو از من دیدید؟ رفتاری که اون بهم نسبت میده؟ اون دیفونه است. هرچی تو دلش میاد بدون فکر کردن و توجه میگه. وقتی دل آدم زهراگین باشه پس از زبونش حرفای شیرین در نمیاد. و من دیگه از این حرفا خسته شدم. و من دیگه خسته شدم از بس خودم و صحیح و بیگناه ثابت کردم. میدونی وقتی آدمی بد باشه لازم نمیبینه خودشو به کسی اثبات کنه، اما وقتی آدمی خوب باشه مجبور میشه واقعیت خودشو هر لحظه و هر ثانیه اثبات کنه. و جای تأسف اینه که آدم تو و خوبی تو با توجه به ذهنیت و تفکر خودش میبینه و همه چیز رو صفر میکنه. تو لازم نیست برای کسی خودتو اثبات کنی، هیچ نیازی نداری. فهمیدی؟